درود بر شما. این برنامه شبیه ساز سنسور دور موتور هست. بر اساس 60 پالس 58 پالس داریم و 2 پالس خالی. برای اینکه بتونیم از این مدار استفاده کنیم 2 کار رو باید انجام بدیم. اول باید برنامه‌ای که برای این میکروکنترلر نوشته شده از داخل سایت تهیه کنید و داخل میکروکنترلر قرار بدید یا پروگرام کنید. در مرحله دوم باید ورودی و خروجی های میکروکنترلر رو تعیین کنید. من هر دو مرحله رو به ترتیب براتون انجام میدم. ولی قبل از اون اول میخوام مدار رو تست کنم. این ECU زیمنس است. با توجه به نوع ECU شما باید پین اوت ها رو بدونید. من در اینجا یک LED برای انژکتور قرار دادم. روی این ECU 59 60 89 و 90 خروجی های انژکتور. یک مقاومت 2.2 کیلو به این LED متصل کردم. پس وقتی دور موتور وارد این ECU بشه این LED شروع میکنه به چشمک زدن. شما میتونید از 4 تا LED هم استفاده کنید. سنسور دور موتور رو پایه 54 و 85. من از پایه 54 دارم استفاده میکنم. خروجی میکروکنترلر به اسیلوسکوپ متصل. در اینجا 2 تا دکمه قرار دادم. قبلا تمامی اتصالات رو اجرا کردم. با فشار دادن این دکمه شما به سرعت چشمک زدن LED دقت کنید. روی اسیلوسکوپ هم دارید میبینید که فرکانس داره بالا میره. پس طی 5 مرحله ما میتونیم فرکانس رو بالا ببریم. حالا به کمک دکمه کناری میتونیم فرکانس رو کاهش بدیم. پس به کمک همین مدار ما میتونیم ECU رو روی میز کار خودمون تست کنیم. حالا بریم عملا این کار رو با هم انجام بدیم. خب ما برای اینکه بتونیم برنامه‌ای رو که از سایت دریافت کردیم وارد میکروکنترلر کنیم نیاز به یک پروگرامر داریم. پس هم نیاز به سخت افزار داریم هم نیاز به نرم افزار. شما که تو زمینه خودرو فعال هستید به احتمال زیاد پروگرامر TNM رو دارید. پس میتونید میکروکنترلر AVR رو مستقیما روی پروگرامر قرار بدید. پروگرامر TNM به راحتی این کار رو انجام میده. ولی فرض رو بر این میذاریم که فعلا موجود نیست. پس میتونیم از یک پروگرامر ساده استفاده کنیم. 4 تا یا 5 تا پایه بیشتر نیاز نیستش. اول به صورت تئوری نحوه ارتباط رو ببینیم و بعد به صورت عملی اون رو روی بردبورد بهتون نشون میدم. برنامه‌ای که ما اینجا داریم برنامه نئو پروگرامر هست. من پروگرامر رو متصل کردم به کامپیوتر به پورت USB. روی دکمه دیتکت میزنم. در اینجا برای ما میکروکنترلر رو شناسایی میکنه. اتمگای 8 3.3 ولت. روی دکمه سلکت میزنم. حالا میخوام ببینم داخل این میکروکنترلر چه برنامه‌ای وجود داره. میام روی این دکمه میزنم تا داخل میکروکنترلر رو بخونه. خب این برنامه‌ای است که داخل میکروکنترلر وجود داره. من از پروگرامر CH341 دارم استفاده میکنم. این پروگرامر. خب چجوری میتونم این پروگرامر رو به میکروکنترلر متصل کنم؟ کافیه بیاید سربرگ آخر. این ایپیرام هست اینجا، حافظه و این سربرگ آخر اسچیم. به این حالت یعنی اگر شما پروگرامر CH341 رو به سمتی بگیرید که USB اون به سمت بالا باشه، زیف سوکت و این اهرم به سمت پایین میاد. پس گفته پین 1 در اینجا کلاک هست، پین 2 ریست، موسو و میسو پین های بعدی هست. یک گراند یا 0 ولت میخوایم و یک 5 ولت. و چیزی که برای ما در اینجا ملاکه ما فقط این 4 تا پایه رو میخوایم. با توجه به نوع میکروکنترلر که ما در اینجا AVR داریم خیلی ساده میتونیم اون رو به پروگرامر CH341 متصل کنیم به کمک همین 4 تا سیم. ولتاژ مثبت و منفی رو هم که داریم. هیچ چیزی رو در میکروکنترلر تغییر نمیدیم. بخش فیوز رو نگاه کنید. هیچ گزینه‌ای رو تغییر نمیدیم. همه باید به همین حالت بمونن. خب حالا در میکروکنترلر پایه ها کجا؟ دقت بفرمایید.
ما میخوایم این 4 رشته سیم رو به میکروکنترلر متصل کنیم. ببینید چقدر ساده هست. این میکروکنترلر اتمگا 8 هست. پایه 1 همون ریست هست. پس در اینجا پایه دوم نوشته RST. این پایه رو به پایه 1 میکروکنترلر متصل میکنیم. در اینجا نوشته پایه کلاک که پایه 1 در اینجا میشه. پایه 1 کنار زیف سوکت رو کافیه بیایم در اینجا رو پایه 19 که نوشته کلاک SC به اینجا متصل کنیم. الان اینا رو عملا بهتون نشون میدم. 2 تا پایه دیگه میمونه، موسی و میسو که همون مستر اوت اسلیو اینه. حالا به اختصار اینجوری خونده میشه. پس هر 2 تا پایه متناظر دارن، یعنی شما در اینجا میسو و موسو رو خواهید دید که میشه پایه 17 و 18. پس در اینجا پایه 17 18 19 این پایه هم همینجا هستن. پایه میسو رو پایه 18 قرار میگیره و پایه موسی رو پایه 17. پس این 4 تا سیم مشخص شد. فقط میمونه گراند و 5 ولت. پایه 8 گراند و پایه 7 VCC یا 5 ولت. پس به این روش ما میتونیم پروگرامر CH341 رو به اتمگا 8 متصل کنیم. این بخش فقط مربوط به ارتباط یا پروگرام کردن هست. یعنی بعد از اینکه ما آیسی رو پروگرام کردیم این ارتباطات قطع میشه. حالا ما باید آیسی رو برداریم و روی بردبورد دوباره سیم کشی کنیم تا بتونیم خروجی ها رو برای سنسور دور موتور شبیه سازی کنیم. خب حالا عملا ببینیم که چجوری باید این ارتباطات رو برقرار کنیم و بعد از اون دوباره برمیگردیم و برنامه رو روی آیسی پروگرام میکنیم. برای اینکه بتونیم میکروکنترلر AVR رو به پروگرامر متصل کنیم فقط نیاز به چند رشته سیم هست. در اینجا یک بریدگی وجود داره. بس پایه 1 در اینجاست. پایه 1 از اینجا حرکت میکنه میرسه تا اینجا، پایه 14 پایه 15 و میرسه پایه 28. همونطور که به شما نشون داده بودم تو تصویر، در اینجا یه سری پین هست. گفتیم وقتی زیف سوکت به سمت پایینه و USB به سمت بالاست این پین ها به ترتیبن. پشتشون هم نوشته شده. نوشته کلاک، CS، میسو، گراند، 3.3 و 5 ولت. طبق همون نقشه قبلی هست. خب حالا که شماره پایه های آیسی رو میدونیم، پایه 1 به پایه 19 باید متصل بشه. اینجوری راحت تر. پایه دوم در اینجا به پایه 1 متصل میشه. پایه سوم به پایه 17 وصل میشه. پایه چهارم به پایه 18. این گراند به پایه 8 وصل میشه و این VCC هست به پایه 7 وصل میشه. پس روش ارتباط اینا دقیقا طبق تصویر قبله. ولی این دوتا چیه؟ یک مقاومت 10 کیلو از پایه 1 به VCC متصل کنید و یک خازن 104 بازم از پایه 1 به گراند. این دوتا برای شروع پروگرام هستن. ما بعد از اینکه برنامه رو از طریق پروگرامر روی میکرو قرار دادیم دیگه نیاز به این سیم ها نداریم. همه اینا رو میتونیم جدا کنیم. اگر شما یک پروگرامر دیگه دارید اصلا نیاز به سیم کشی نیست. میتونید میکروکنترلر رو روی زیف سوکت قرار بدید و برنامه رو مستقیما روی میکرو پروگرام کنید. من از ابتدا این کار رو انجام میدم. رو دکمه نیو میزنم. رو دکمه دیتکت میزنم. میکروکنترلر رو شناسایی میکنه. رو دکمه سلکت میزنم. اولین کاری که باید انجام بدید هر چیزی داخل آیسی وجود داره پاک کنید. یا میتونید این رو به عهده پروگرامر بذارید. به این دکمه آبی رنگ دقت بفرمایید. اگر این کنارش رو بزنید نوشته اول پاک کن، بعدن رایت کن و بعدن تایید کن. پس هر چیزی که داخل آیسی وجود داشته باشه توسط این مراحل پاک میشه، نوشته میشه و دوباره تایید میشه. پس تنها کاری که باید در اینجا انجام بدیم پروگرام کردن آیسی هستش. روی دکمه اوپن میزنم. برنامه رو انتخاب میکنم. این برنامه به صورت فایل هگز هستش. رو دکمه اوپن میزنم.
الان برنامه هنوز روی آیسی قرار نگرفته. باید روی این دکمه کلیک کنم. از ما تایید میخواد. روی دکمه یس میزنم. الان برنامه‌ای که از سایت دریافت کردید روی آیسی قرار گرفت. این مرحله دیگه تموم شد. برای مرحله بعد باید آیسی رو سیم کشی کنیم تا بتونه خروجی ها رو برای ما ایجاد کنه. ورودی ها رو برش تعریف کنیم که در واقع همون کلید ها هستن و یک خروجی برای تولید پالس. من مدار رو براتون روی کاغذ میکشم. بعد از اینکه برنامه رو وارد میکروکنترلر کردیم یا پروگرام کردیم، حالا باید میکروکنترلر رو آماده کنیم. من سعی میکنم شکل ظاهری قطعات رو بکشم. اول میکروکنترلر رو میکشم. این بالای میکروکنترلر. پس اینجا میشه پایه 1. در اینجا میشه پایه 14. این 15 و اینجا 28. این اتمگاه 8 است. برای اینکه میکروکنترلر روشن بشه ما اول باید بهش ولتاژ بدیم. این پایه VCC که پایه 7 است و این پایه 8 گراند هست. ما میتونیم 5 ولت رو به این میکروکنترلر بدیم. اگر شما از شارژر موبایل استفاده میکنید دیگه نیاز به رگولاتور نیست. ولی اگه یک منبع تغذیه دیگه دارید بهتره که برای ولتاژ VCC از یک رگولاتور 7805 استفاده کنید. من فرض رو بر این میذارم که میخوایم رگولاتور رو قرار بدیم. پس یک رگولاتور برای VCC قرار میدیم. این 7805 خروجی 5 ولت به ما میده. خروجی رگولاتور به پایه VCC متصله. پایه وسط گراند هست، همون 0 ولت و این پایه ورودیه که میتونه 12 ولت باشه از هر منبع تغذیه‌ای که دارید. میکروکنترلر نسبت به نویز خیلی حساسه، پس بهتره 2 تا خازن صافی هم قرار بدیم. تو بخش ورودی یک خازن میذاریم. این خازن میتونه 1500 میکرو، 20 ولت یا 25 ولت باشه. یک خازن هم در بخش خروجی، این آوت هستش. یک خازن 1000 میکرو، 15 ولت کفایت میکنه. حتی میتونید یک خازن عدسی 100 نانو در همین بخش خروجی قرار بدید. دقیقاً موازی این خازن، یعنی خازن 100 نانو اینجا قرار بگیره. شماره‌اش هم 104 هست. خازن 100 نانو مثبت و منفی نداره، ولی این مثبت و منفی داره. این منفیه تو پر و اینجا مثبت. در اینجا هم به همین حالت، اینجا مثبته و اینجا منفی. پایه 8 گراند منفی، پس به 0 ولت متصل میشه. حالا طبق برنامه‌ای که برای این میکروکنترلر نوشته شده خروجی رو پایه 14 هستش. ما میتونیم مستقیما از خروجی استفاده کنیم، ولی امکان آسیب رسیدن به میکرو وجود داره. میتونیم در خروجی اپتوکوپلر قرار بدیم که اونو ایزوله کنیم. میتونیم از یک ترانزیستور استفاده کنیم. من اینجا از یک ترانزیستور استفاده میکنم. پس خروجی پایه 14. یک مقاومت 100 اوم قرار میدم و اینو به بیس متصل میکنم. این یک ترانزیستور NPN هست. اینجا پای بیسه، اینجا کلکتوره و اینجا امیتر. امیتر رو از طریق یک مقاومت به گراند متصل میکنم. این مقاومت میتونه 15 اوم باشه تا 20 اوم. حالا کلکتور باید به چی وصل بشه؟ ما در خروجی این مدار ولتاژ بالایی نمیخوایم، همون 5 ولت کفایت میکنه. پس میتونیم خروجی رگولاتور رو
به کلکتور وصل کنیم. حتی میتونیم یک رگولاتور دیگه قرار بدیم و خروجی اون رو به کلکتور وصل کنیم. تمام اینا برای کاهش نویزه. بس کلکتور به VCC متصل میشه. همون 5 ولت. در این مدار کفایت میکنه. ولی خروجی الان کجاست؟ خروجی بعد از امیتر، قبل از مقاومت، اینجا. این خروجی تمام این مداره. یعنی این خروجی وصل میشه به ECU خودرو. پس در اینجا من می نویسم ECU. منفی رو هم که میتونید از همین گراند بگیرید. همون پایه 8. حالا LED ها. این LED ها وقتی فرکانس تغییر کنه روشن میشن. کجا باید قرار بدیم؟ 4 تا LED در اینجا قرار گرفته. رو پایه 28 27 26 و 25. یک مقاومت 1 کیلو در مسیر LED ها هست و LED ها به منفی متصلن. به این حالت تمام این مقاومت ها 1 کیلو هستن. LED های رنگ قرمز. شما میتونید از رنگ های دیگه هم استفاده کنید. حالا دکمه های تغییر فرکانس کجاست؟ من در اینجا از دکمه های کلید های ماوس استفاده کردم. یکی اینجا بود، یکی هم اینجا، که با فشردن اینا ما میتونستیم فرکانس رو کم و زیاد کنیم. این LED ها با مقاومت هاشونه. این همون ترانزیستور خروجی رو پایه 14 هست. رو بردبورد سیم کشی ها همش زیادن و مانع دید میشن. این مقاومت 100 اومه. این دوتا سیم هم ولتاژ رو داره میرسونه به میکروکنترلر. حالا کلیدها در اینجا قرار گرفتن. این دوتا سیم کلیده. رو پایه 4 و 5. پس پایه 4 و پایه 5. پایه 4 رو از طریق یک کلید به گراند متصل میکنیم. پایه 5 هم به همین حالت. این هم به گراند. شما میتونید از این کلیدها استفاده کنید. این دیگه بستگی به خلاقیت شماست که چگونه اینو جایگذاری کنید. میتونید از این بردبوردهای کوچیک تهیه کنید، IC رو روی این قرار بدید و کل اینو داخل یک جعبه قرار بدید. خروجی هم میتونید به همچین چیزی وصل کنید. ولی اینجا فقط یک نکته میمونه. رو پایه 4 و 5 باید دو تا مقاومت رو به صورت پول آپ قرار بدید. اگر این دو تا مقاومت قرار نداشته باشه، فرکانس وقتی بالا بره خود به خود پایین میاد با توجه به برنامه‌ای که نوشته شده. بس پایه 4 و 5 به کمک یک مقاومت 10 کیلو پول آپ میشن. به چه حالت؟ رو پایه 4 یک مقاومت وصل میشه به VCC. این مقاومت هم 10 کیلو اوم است. پایه 5 هم به همین حالت. این هم 10 کیلو اوم. پس در حالت عادی شما وقتی کلید رو فشار بدید پایه 4 به گراند متصل میشه. ولی وقتی کلید فشرده نباشه پایه 4 یا 5 به کمک یک مقاومت 10 کیلو به ولتاژ VCC 5 ولت متصله. این دوتا مقاومت 10 کیلو هست که تو ردیف ولتاژ مثبت متصل شدن. حتما این دوتا مقاومت باید وجود داشته باشن. خب این کل این مدار. میتونید ویدیو رو چند لحظه نگه دارید و از روی اون بکشید. پس برای انجام این کار اول باید برنامه‌ای رو که از سایت دریافت کردید وارد IC کنید. بعد میتونید یک بردبورد کوچیک تهیه کنید، IC رو قرار بدید، قطعات رو چیدمان کنید و خروجی رو به ECU خودرو متصل کنید.
پس تمام این کارها باید روی این بورد صورت بگیره، آیسی آماده بشه تا شما بتونید خروجی رو داشته باشید. خوبی استفاده از برد بورد اینه که شما میتونید آیسی رو به راحتی جدا کنید، برنامه جدید یا هر برنامه‌ای رو که دوست دارید داخل آیسی قرار بدید و دوباره اون سر جاش قرار بدید. داخل سایت زیر همین ویدیوی آموزشی لینک دریافت برنامه وجود داره. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.